دوستان عزیز، میهمانان گرامی، 17 دکمبر سال 2002 استاد خیرالدین بازار توی پدر مهربان اکای نصرت الله جان را گذرانده است. این بسیار یک لحظه های خوبی هست برای البته صنعتکار که هم توی پدر هم توی فرزند ایشان را میگذراند. ادهم جان را همزبانی خویشی و پیوندی است. مرد با نامرهمان چون بندی است. پس زبانی مادر خود دیگر است. همدلی از همزبانی بهتر است. امروز همدلی ایشان بود، مهر و محبت بود، مخلصی پدر مهربان آقای نصرت الله جان بود که امروز با خداوند لایی گردانی در تاریخی البته 5 ژانویه سال 2025 توی فرزندی خویش را باز استاد خیرالدین بازار را دعوت کرد. بیا یک خرسکی بلند میزنه باری علمی که آدم های بزرگی لحظه شادی و نشاد البته بین استاد و مخلص و صنعتکار و ایشان هستند. برای شانه دعوت میکنیم با سرو ترانه های تویانه در این خنکی فقط رقص میکنیم اگه دیگه برای گرم شدن. استاد خیرالدین بازار. مرحبا عزیزان. سلامت باشی برنده خشدا. السلام علیکم مهمانان یار و دوستان، تمام خویشتبار، همه شما را به بزم خرسندی ادهم جان خوش آمدید گفته به همه شما سربلندی آرزومندیم. در امان خدای مهربان باشین. داماد و عروس با همدیگر پیر شوین، در عالم عشق خود جهانگیر شوین، 100 ساله شوید و بعد از اون پیر شوین. با تشبوسی برادر نزدیک ما نصرت جان به اینجا حضور آمدیم. از نام نصرت جان تمام خویش بود خوش آمدید گفته. با ما معلوم شد که ادهم جان مرد مسافر بوده، در یکترینبورگ مسافری کرد. یک سرود غریبی برای ادهم جان میکنیم. بعد برعکس بازی ما در خدمت شما سرودای ما پایانداز شما. خوش آمدین و بس بخوستندی ادهم جان و نصرت جان در امان خدا.
جوانی غم داره. سلامت باشه برای سرود غریبی یا برای مسافره یک ترینگور برایش مسافره همین دیگه کامبلوک یک کرسک بردوامی فیض آباد شود. سیده باشه.